زندگی بقیه بره به جهنم، تو فقط به خودت فکر کن. خدا تو شکر کن سر و سامون گرفتی. برادرزاده لایق و تحصیل کردن باهات عروسی کرده. خودتو اونو ببین اصلا به هم میایم. با عمو حرف زد یا نه؟ خودتو اونو ببین اصلا به هم میایم. اینو نخریدم که تو جعبه بذاریش. بده میندازمش. میتونم گردنت بندازم؟ بریم. کجا؟ صبحونه حاضره دیگه. حالا لازم نیست از کسی بترسی. با من حرف بزن. به من نگاه کن. حمزه پشتته با تمام وجود. تو فقط به من فکر کن، همین. بریم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.